درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 28 مرداد هست برابر با 19 آگوست 2025 میلادی و میخوام راجع به اتفاقاتی که از جمعه تا دوشنبه یعنی تا دیروز افتاد، اتفاقات بسیار بسیار مهمی افتاد، رخ داد در رابطه مرکز داستان برقراری صلح بین اوکراین و روسیه است. شاید خب دلیل اینکه اینقدر این جنگ مهم هست و اینقدر توجه تمام از اولش که شروع شد توجه همه رسانه‌ها روش بود، برای اینکه تو اروپا است، جنگی که در دل اروپا است. وگرنه در آفریقا سالیان سال مثلا کنگو و رواندا داشتن 30 سال با هم می‌جنگیدن، زیاد کسی تلاشی برای برقراری صلح بینشون نمی‌کنه. در خاورمیانه 30 سال جمهوری اسلامی هر آتشی دلش بخواد می‌سوزونه، صحبت خاصی نمیشه، تلاشی برای اینکه این غده سرطانی جمهوری اسلامی رو از این منطقه بکنن نمیشه. ولی خب در اروپا مسئله فرق میکنه و شروع جنگ اوکراین هم یعنی به محض اینکه جنگ اوکراین شروع شد دو تا اتفاق افتاد. یکی اینکه کووید 19 تموم شد و دیگه تمام اون بگیر ببندهایی که تو اروپا میشد تموم شد و بلا فاصله به محض اعلام برقراری جنگ اوکراین و روسیه تمام قیمت ها به شدت، یعنی شاید 2 برابر شد، قیمت بنزین، قیمت گندم و تمام اقلام خوراکی. و بعدم به تبعش در آمریکا هم مشاهده یک تورم بی سابقه بودیم و خب به محض اینکه ترامپ سر کار اومد اون قسمت رو تونست متوقف کنه، اون جلوی تورم رو بگیره، قیمت ها ارزونتر نشد ولی بیش گرونتر هم نشد. البته در بعضی زمینه‌ها ارزونتر هم شد، تو بعضی چیزا مثلا بنزین به طور مشخص مقدار ارزونتر شد، بعضی از اقلام خوراکی هم ارزونتر شد توی آمریکا، این چیزی که ما می‌بینیم اینجا. و بعد به هر حال این صحبت شد. خب ترامپ قول داده بود، گفته بود که من جنگ اوکراین رو بلافاصله تموم میکنم، ولی همونطور که تو صحبتاش هم بعدن گفتش که من فکر میکنم که از همه آسان‌تر باشه تموم کردن این جنگ، ولی مشخص شد که یکی از سخت‌ترین هست. خب اول صحبت چند تا گفتگو تلفنی داشت با پوتین، تقریبا از حدود 3-4 ماه پیش شروع شد این گفتگوهای تلفنی. الان ماه 8 میلادی هستیم فکر کنم، از ماه 2 میلادی از فوریه شروع شد تماس‌های تلفنی که با پوتین داشت. پوتین تقریبا میتونم بگم که هیچ تماس تلفنی، یعنی هیچ کدوم از رهبران اروپایی و رئیس جمهور قبلی آمریکا تلاشی نکردن که از طریق پوتین این معادله رو حل بکنن، از طریق روسیه این مشکل جنگ بین اوکراین و روسیه رو حل بکنن. همه یه جورایی طرفدار اوکراین بودن و پوتین رو محکوم میکردن و خب این باعث شد که این جنگ ادامه پیدا کنه. 3 سال و نیم این جنگ ادامه پیدا کرد، نزدیک 4 سال این جنگ ادامه پیدا کرده. میلیون ها نفر کشته شدن، یعنی در تعداد کشته های این جنگ خیلی خیلی بیشتر از جای دیگه بوده نسبت به مدتی که این جنگ انجام شده. به هر حال جنگ بسیار خونی در گرفته بود و ترامپ هم به دنبال این بود که این جنگ به پایان بپذیره. چند تا هدف داره پایان. خب مهمترین هدفش که دارن میگن همه متوقف شدن کشتاره، آدم های کمتری کشته بشن، آدم ها کشته نشن. این خب دلیل اصلی است، اما پشت این دلیل یک سری دلیل دیگه هم هست. مهمترینش دلیل اقتصادی است. خب جنگ هزینه داره و هزینه این جنگ رو یه جورایی مردم اروپا و آمریکا دارن به اوکراین کمک میکنن و خب خود روسیه هم که داره هزینه وحشتناکی رو متقبل شده و این به ضرر مردمه. ادامه این هر جنگی به ضرر مردمه. گویا که یه سری از کمپانی‌ها و کورپوریشن ها همیشه از جنگ سود بردن، یعنی از جنگ جهانی اول و دوم اینا همیشه یک سری کمپانی، یک سری بانک پولدارتر شدن بعد از هر کدوم از این جنگ‌ها. همینجوری تا امروز همه جنگ عراق، جنگ کره، جنگ ویتنام، همه این جنگ‌ها یک سری آدم ازش منتفع شدن و در خیلی زیرکی و موذیانه به وسیله سیاستمداران فاسد سعی کردن که جنگ‌ها ادامه پیدا کنه. نزدیک 20 سال ویتنام طول کشید، 10 سال عراق بود، کره 4-5 سال، همینجوری همشون. و کره میدونید که آتش بسه، یعنی کلا صلح نشد هنوز بین کره شمالی و کره جنوبی، همچنان در مرحله آتش بس هستن. برای همین هستش که هر از گاهی
یه تیری اینا میزنن به اونا، یه تیری اونا به اینا میزنن، خلاصه داستانه. و اما برگردیم به موضوع اصلی که موضوع جنگ اوکراین و روسیه است. بالاخره جمعه هفته گذشته که برابر هست با 15 آگوست، جمعه 15 آگوست یا 24 مرداد، دونالد ترامپ با ولادیمیر پوتین در آلاسکا دیدار کردن و پوتین همونجا گفتش که ما هم مرزیم با آمریکا، از اون طرف مرز داریم و برای همین ما همسایه هستیم و مثل دوتا همسایه با هم رفتار میکنیم. من یه چند تا تصویر که خیلی وایرال شد رو براتون میذارم. اینا تصویر هست که هواپیماهای چند تا هواپیمای F-22 پارک هست اونجا و البته یک مانوری هم هست، هواپیمای B-2 با 4 تا اسکورت F-22 بالا سرشون رد میشن و خلاصه خیلی تفسیرهای زیادی شد. و سمت راست هم گفتن که این تصویری بود که نخواستن رسانه نشون بدن. یک ستاره به عنوان خوش آمدگویی به پوتین روی آسمان به وسیله همین جنگنده های F-22 ترسیم شد که این هم خب تمام من ندیدم دوش رسانه‌ای پخش بشه این تصویر. و اما در کنفرانس مطبوعاتی بین ترامپ و یعنی فقط کنفرانس مطبوعاتی که چرخ کنم و رفتن پشت پودیوم وایسادن و هر کدوم صحبتشون کردن و رفتن. این هیچ سوال و جواب بین خبرنگاران و رئیس جمهورها صورت نگرفت. پوتین به زبان روسی صحبت کرد و ترجمه میشد همزمان. صحبتش این بود که ما همسایه هستیم و مثل دوتا همسایه با هم رفتار خواهیم کرد و خیلی مثبت بود و یه جورایی به طور ضمنی گفتش که خب دیدار بعدی ما در مسکو باشه و ترامپ هم در ادامه گفتش که چرا که نشدن باشه. و بعد از این خب نکته مهمی که تقریبا رسانه‌ها بهش نپرداختن و من ندیدم که مفسرین راجبش صحبتی بکنن و برای خودم خیلی جالب بود. مسئله این بود که ترامپ هم توی مصاحبه‌ای که داشت با فاکس نیوز هم توی همین فکر کنم توی همین کنفرانس مطبوعاتی گفتش که یک تیم اقتصادی هم از روسیه اومده. تو مسابقه که با فاکس نیوز داشت گفتش که حدود چند صد نفر از روسیه اومدن، تیم اقتصادی روسیه بوده. خب این خیلی مسئله مهمی است. گفتم پشت این قرارداد صلح بین اوکراین و روسیه در حقیقت باز شدن درب اقتصاد روسیه، اقتصاد بکر روسیه، اقتصادی خیلی جای سرمایه‌گذاری داره، هم به لحاظ نیروی کار، هم به لحاظ منابع انسانی، منابع طبیعی بکر داره روسیه که خب خیلی میتونه فرصت‌های اقتصادی زیادی داشته باشه برای آمریکا، با خصوص برای سرمایه‌داران آمریکایی، سرمایه‌دارانی که یه طیف دیگه هستن، نه سرمایه‌داران کلاسیک و Marco and Steve and some of the بزرگ. Great people from the Trump administration come here. جوان‌تر هستن. در حال میتونه اتفاق مثبتی بشه در ادامه این صلح. و بعد از اون روز دوشنبه یعنی دیروز 18 آگوست که میشه 27 مرداد، آقای ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین وارد آمریکا شد و این بار البته صبحش ساعت 7 صبح اومد تا ساعت مثلا 11 ظهر یا 12 ظهر که دیدارش با ترامپ بود. یه چند تا دیدار دیگه هم داشت با مقام‌های امنیتی، فکر می‌کنم یا مقام‌های نظامی، که اونجا با یه تیشرت مشکی ظاهر شده بود، ولی در دیداری که با ترامپ داشت تو کاخ سفید یه کت هم تنش کرده بود. کت شلوار رسمی نبود ولی یه کتی تنش بود. خلاصه به هر حال از اون پلیور زیپ داره تبدیل شده به کت، حالا فعلا یه درجه تخفیف داده. و بعد جالب بودی که همون خبرنگار قبلی هم 2 مرتبه مطلقی انداخت بشه و گفتش که خیلی این کت بهت میاد و اینا. به هر حال اون دیدارم یعنی توی اون، ولی من نذاشتم دیگه اون دیدار رو، اونجا هم خیلی مثبت بودن، خیلی نه مثل دفعه قبل دیگه یقه گیری نبود و خیلی مثبت و
و برای اینکه صلح بشه دیگه به پوتین هم زیاد بد و بیرا نگفت، اونجا چیزی نگفت، یعنی راجع پوتین حرفی نزد. بیشتر صحبت راجع به این بود که باید امنیت باشه، امنیت برقرار بشه و تضمین داده بشه، این امنیت تضمین بشه، تضمین امنیتی میخواستن. و در ادامه هم رهبران اروپایی اومدن به کاخ سفید و اینجا ترامپ خب جلسه رو شروع کرد و گفتش که خیلی تشکر کرد از همه رهبران اروپایی و گفتش که به دعوت ما اومدن رهبران اروپایی و خیلی تشکر که ازشون که اومدن و گفتش که در تقریبا 200 سال گذشته ما هیچ وقت نداشتیم این همه رهبر اروپایی در کاخ سفید در آمریکا همزمان با هم نداشتیم همزمان با هم و این یک موفقیت دیپلماتیک هست برای تیم دولت ترامپ. به نظر من خیلی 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 اتفاق تاریخی مهمی است که افتاد. حالا به طور خلاصه میگم که هر کدوم چی گفتن. باز دو مرتبه ترامپ گفتش که خوشبینم و بعد این جلوی کشتار گرفته بشه و صلح بعد بشه. آن در ضمن تو اون دیداری که زلنسکی با ترامپ داشت، زلنسکی نامه عجیبش در آورد و داد به ترامپ و گفتش که این رو همسرم نوشته برای همسرت، به خاطر اینکه همسر ترامپ یک نامه‌ای به پوتین نوشته بود برای متوقف کردن کشتار کودکان و راجع به کودکان بود. خاصه این چیزی که من فهمیدم اینجوری بود و در ادامه اون زلنسکی اومد یه نامه داد به ترامپ و گفت اینو بده به همسر که اطلاعات خاصی توش هست. گفتش که برای تو نیست، برای همسرت، یعنی این نامه رو داد که ترامپ بده به همسرش. به هر حال اینم یه اتفاق جالبی بود به نظر من که بگم بهتون، ارزش خبری داشت. و بعد اینجا خلاصه ترامپ راجع به این که اولش تشکر کرد و راجع به این که این جهت گفتگوها با کدوم طرف داره میره برای برقراری صلح هست، نه فقط آتش بس، صلح بشه و صلح دائمی باشه. و در ضمن گفتش که بعد از این دیدارمون با پوتین هم تماس تلفنی خواهد داشت که در مصاحبه فرداش با همین مصاحبه تلفنی که با شبکه فاکس نیوز داشت گفتش که یعنی ازش پرسیدن گفتن که جلوی همون رهبران اروپایی با پوتین تماس گرفتی؟ گفت نه، این بی‌احترامی به پوتین بود. و بعد از اینکه اون مثلا بعد از پایان به اصطلاح مذاکراتشون بعد از اون این تماس برقرار کرده. اینجا بعد از این صحبت‌ها و گفتگوها بعدش وارد مذاکره شدن که اون مذاکرات پشت درهای بسته بود. این نشستن فقط هر کدومشون چند جمله صحبت کردن. خب بیشتر هم ترامپ صحبت کرد و موضوعی که یعنی میخوام بگم که پرسش و پاسخ بین خبرنگاران و اینا نشد و ترامپ هم اولش پرسید، گفتش که میخوایم پرسش و پاسخ خبرنگاران بشه. تقریبا همه رهبران اروپایی هم موافق بودن که پرسش و پاسخی بین خبرنگاران و اینا صورت نگیره. خیلی شلوغ پلوغ میشد چون هر کدومشون یه قولی هستن برای خودشون دیگه، مثلا رئیس اتحادیه اروپا، رئیس ناتو، صدر اعظم آلمان، نخست وزیر انگلستان، رئیس جمهور فرانسه و نخست وزیر ایتالیا و رئیس جمهور فنلاند، به هر حال هر کدوم رهبران اروپا هستن و یه جورایی میشه گفتش که نمایندگان کل مردم اروپا هستن. به نوعی میشه گفتش که این یه جور نشست بین اروپا و آمریکا بود. خیلی بر همین ارزش تاریخی داره. خب اول زلنسکی بعد از اینکه ترامپ صحبتش تموم شد میکروفون دادن دست زلنسکی صحبت کرد و اینجا برگشت رو به خبرنگاران. چیزای مهمی که گفتش که صحبت‌های خوبی با ترامپ داشته
و همون تضمین امنیتی میخوان و امنیت اوکراین قراره که با آمریکا و اروپا باشه. حالا نمیگن ناتو، ولی با آمریکا و اروپا تضمین باید بدن که امنیت اوکراین حفظ بشه و در ادامه تبادل زندانیان، راجع به تبادل زندانیان اوکراینی با زندانیان روسیه‌ای صحبت شد که خیلی به زودی اتفاق میفته، اینجور که ترامپ میگفت قراره که به زودی این اتفاق بیفته. بعد و گفتش که یه نقشه جالبی رم ترامپ بهش نشون داده از اوکراین. حالا شما نگاه کنید، از کشور خودش یه نقشه‌ای بهش نشون داده که خودش ندیده بوده اون نقشه رو و گفتش که ای کاش می‌تونستم این نقشه رو با خودم ببرم و ترامپ گفت یکی بهت میدیم. اینم جالب بود به نظرم. و بعد از اینکه زلنسکی صحبتش تموم شد، نوبت رسید به و ترامپ هم در ضمن مثل هست بود، بازیگردون هم ترامپ بود. بعد نوبت رسید به رئیس ناتو، اونم خیلی خوشبین بود و تشکر کرد از ترامپ که بالاخره این گفتگوها بعد از گفتگوهای صلح، گفتگوهای امیدوار کننده داره انجام میشه بعد از 3.5 سال. و ترامپ هم در ادامه گفتش که خب ما هم تشکر میکنیم از ناتو که سهم 2% رو که نمیدادن شده 5% که دادن. 5% هزینه های ناتو رو هر کدوم از کشورهای عضو ناتو دارن پرداخت میکنن که خب خیلی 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 عدد بزرگی میشه و این یعنی که اون سهم آمریکا هم به جای اینکه قبلا طبعا نصف این پول ناتو رو داشت میداد، تمام پول ناتو رو داشت میداد، خب خیلی کم به نفع آمریکا میشه خلاصه. ولی خب یادتون باشه که همه این کارها خوب نیست، چون ترامپ داره انجام میده و منم که اینجا دارم اینا رو به شما میگم ترامپی هستم و خلاصه اینجوری الان این وضعیت افکار عمومی بعضی از یک طیفی از مخاطبین و میتونم بگم شهروندان آمریکایی اینجوریه و اما اینجوریه. اینا رو برای جهت ثبت در تاریخ دارم میگم براتون. به هر حال اینجا رئیس بعد از رئیس ناتو، رئیس اتحادیه اروپا خانم صحبت کرد و 2 مرتبه تاکید روی اینکه صلح خیلی چیز خوبیه، صلح باید بشه. به عنوان یک مادر بزرگ میگم خیلی ناراحتم از این که به عنوان یک مادر و یک مادر بزرگ دارم میگم خیلی ناراحتم از این کشتار کودکان، باید متوقف بشه، جلوش گرفته بشه. حالا 3 سال و نیمه که اینجا جنگ این کودکان و اینا هم دارن کشته میشن، هیچ کس انقدر ناراحت نبوده و انقدر اهمیت نمیداده به صلح. همه داشتن از پوتین یه شیطانی ساخته بودن و به اوکراین یه طرفه کمک میکردن که باید پوتین بجنگه، جلوی پوتین وایسا مثلا، و هیچ دنبال این نبودن که خب از اون طرف هم بریم شاید مثلا این پوتین ببینیم چی میخواد اصلا، چی میگه و بتونیم به این نقطه مشترکی برسیم، صلح برقرار بشه. 3 سال و نیمه که این جنگ، نزدیک 4 ساله که این جنگ در جریانه و همینجوری آدما دارن کشته میشن. و بعد از اینکه رئیس اتحادیه اروپا صحبت کرد، نوبت رسید به صدر اعظم آلمان که صدر اعظم آلمان هم گفتش که خب امیدواره که در اولین قدم آتش بس بشه و بعد ترامپ در ادامه گفتش که البته حداقل آتش بسی بشه. ترامپ گفتش که خب تو اون 6 تا جنگ دیگه‌ای که من تو این 6 ماه تموم کردم ما قرارداد صلح نوشتیم، مثلا وارد آتش بس نشدیم، چون آتش بس ممکنه 2 مرتبه تبدیل به جنگ بشه، ولی صلح یعنی که به یه توافقی رسیدیم که دیگه ما جنگ نداریم با هم و این خیلی اتفاق مثبتی است. به هر حال ترامپ گفتش که آره من از این نظر موافقم که آتش بس بشه که جلوی کشتار گرفته بشه، ولی آتش بس به لحاظ استراتژیک میتونه که به نفع یا به ضرر یکی از طرفین جنگ بشه. برای همین معمولاً طرفین جنگ زیاد راغب به آتش بس نیستن همینجوری، یا اینکه ممکنه که تبعات داشته باشه براشون. برای همین بعد به توافقی برسیم که صلح بشه. و خلاصه بعد از اینکه ترامپ کامنتش رو داد راجع به صحبت صدر اعظم آلمان، نوبت رسید به نخست وزیر ایتالیا فکر میکنم، بله، خانم جورجیا ملانی که خیلی هم محبوب، من دیدم که خیلی در شبکه اجتماعی اکس یا همون توییتر سابق
خیلی کاربران زیادی کامنت های مثبت داده بودن راجع به جورجیا ملانی. میتونم بگم یکی از ترند ها شد. تصاویرش این چشش مثلا چرخوند وقتی که صدر اعظم آلمان صحبت میکرد، یعنی مثلا این حوصله سربر صحبتاش یه همچین حالتیه. خلاصه این تفاصیل زیادی شد راجع به این خانم، رفتار خانم جورجیا ملانی، که حالا در ادامه یه عکس دیگه هم هست ازشون هم با هم میبینیم. و ایشون هم تشکر کرد از کارهای ترامپ و گفتش که خب اصلا میتونم بگم که یکی از معدود یا تنها رهبر اروپایی که همراه بود با ترامپ از ابتدا همین خانم جورجیا ملانی بود، ولی بقیه وقتی میان تو کاخ سفید همراه هم با ترامپ، وقتی تو کشور خودشون هستن یه جورایی خیلی همراه نیستن با سیاست‌های ترامپ حداقل. ولی خانم جورجیا ملانی اینجوری نبود. البته بقیه هم دارن یواش یواش همراه میشن. بعد از اینکه صحبت‌های جورجیا ملانی تموم شد، نوبت رسید با امانوئل مکرون و ترامپ هم قبل از اینکه صحبت‌های مکرون شروع بشه گفتش که خب این امانوئل هم خیلی بچه خوبیه و خلاصه ما دوستیمون داره بیشتر میشه. به نظر من یه حالت مطلقی بود و مکرون هم 2 مرتبه تشکر کرد از تلاش‌های ترامپ و گفتش که ما همه اینجا خواهان صلح هستیم، خواهان برقراری صلح هستیم، که خب عملا اینجوری نبود. یعنی عملکردشون، کارنامه 3 سال گذشتهشون اینجوری نشون نمیده. حالا الان دیگه همه طرفدار صلح شدن. خب خوبه، امیدوارم که واقعا طرفدار صلح باشن و این صلح برقرار بشه که حداقل جلوی کشتار مردم گرفته بشه. بعد از اونم ولی حرف مهمی که مکرون زد این بود که گفتش که بعد نه فقط امنیت اوکراین، امنیت کل اروپا باید تامین بشه. یعنی باز 2 مرتبه روسیه تهدید برای کل اروپا، بعد یه جوری تضمین بشه این امنیت. همه میتونم بگم ترجیبند صحبت‌های همه این رهبران اروپایی تضمین بود، تضمین برقراری امنیت یا صلح ماندگار در اروپا، تضمین برقراری امنیت اروپا. و اما بعد از این صحبت‌های مکرون نوبت رسید به آقای کیسمیر که نخست وزیر انگلستان هست. ایشون هم باز 2 مرتبه صلح خیلی چیز خوبیه، امنیت برای اوکراین و اروپا و تضمین، و این یک حرکت تاریخی، این که همه اومدن اینجا و این که این روند، یعنی این حرکت به طرف صلح هست. خب خیلی همه تایید کردن، همه خلاصه خوشحال بودن. و بعدم در آخرم نخست وزیر یا رئیس جمهور فنلاند صحبت کرد که عکسای جالبی هست. اون خانم جورجیا ملانی سمت من چه رفتم اون گوشه، یه لحظه صبر کنید من خودم درست کنم. خب خانم جورجیا ملانی اون گوشه همینجا که انگشتان هست، اینجا نه اینجا میبینید دست بسین اینجوری نشسته. راجع به اینم خیلی تفسیر شد، تفاسیر مختلفی بیان شد که منظورش چی بود از این گرفتن این پوز اینجوری، چون یه ذره غیر نرمال هست. به هر حال اینم تصویر تاریخی هستش که همه رهبران اروپایی دور تا دور نشستن و ترامپ هم پشت میز حکومت داریش نشسته و یه جورایی گویای حکومت رئیس جمهور آمریکا بر کل دنیا، همون داستان کت خدای دنیا میشه گفتش که تو این تصویر به نوعی نمایش داده شده و این نشون میده که رئیس جمهور آمریکا چقدر میتونه قدرتمند بشه. یک تصویر دیگه که خیلی دست به دست شد توی فضای مجازی، توی این توییتر، من بیشتر توییتر رو چک میکنم، این 2 تصویر بود. تصویری از
4-5 سال پیش که رهبران بزرگ شینزو آبه خدا بیامرز و بغلش هم که مرکل هست، اینا دیگه سرکار نیستن، صدر اعظم اون زمان آلمان، که یعنی چجوری بود رفتار رهبران بزرگ جهان با ترامپ. فکر میکنم در یکی از این دیدارهای اقتصادی بود و الان هم میبینید که همه به خط نشستن پشت در تا نوبتشون بشه برنده مطلب دکتر. خلاصه این تصویرم خیلی دست به دست شد و خیلی راجبش صحبت شد. دلیل اینکه اینجا نشون میدم میگم به خاطر اینکه جهت ثبت در تاریخ، ارزش ثبت در تاریخی داره. و خلاصه این بود از کل ماجرایی که یعنی اهم اتفاقاتی که در این 2-3 روز گذشته راجع به برقراری صلح روسیه و اوکراین افتاد. یادتون باشه یکی از موضوعات مهم که رسانه‌ها هم زیاد بهش نپرداختن برقراری روابط اقتصادی بین روسیه و آمریکاست و تأکید پوتین هم اونجا این بود که ما همسایه هستیم و بعد مثل 2 همسایه با هم برخورد بکنیم، رفتار بکنیم. و این تقریبا در 100 سال گذشته بی سابقه است. یعنی همیشه روسیه به عنوان دشمن آمریکا معرفی شده در رسانه ها و خب عملا هم هر جایی که حالا مثلا داستان ویتنام اگه بخوام بریم توش که اصلا چی بود، داستان چی شد، چرا تو ویتنام جنگ شد و چقدر این هوشیمین بیچاره دست و پا زد تو خود آمریکا تا بتونه حمایت آمریکایی‌ها رو بگیره تا فرانسوی‌ها رو از ویتنام بیرون بکنن یا بهشون خودمختاری بدن. هیچ کس هم حمایتش نکرد و افتاد. خلاصه هولش دادن تو بغل استالین، تو بغل روسیه. نه استالین نبود سر کار مقابل، یادم نیست دقیقاً. به هر حال هولش دادن تو بغل شوروی. روسیه هم موقع شوروی بود یا اون بلوک شرق کمونیستا و اینجوری شد که جنگ شد بین بلوک شرق و بلوک غرب. در کجا؟ در ویتنام. ویتنامی‌ها هم دیگر کشتن، ویتنام جنوبی و شمالی شدن. آمریکایی‌ها به ویتنام جنوبی کمک می‌کردن، اونا به ویتنام شمالی. خلاصه آخر سرم ویتنام شمالی جنگو برد دیگه. یعنی این جنگ بی پایان رو زمان نیکسون به پایان رسوندن و شاید یکی از اتهامات اصلی نیکسون برای اینکه بعد عزل میشد از ریاست جمهوری همین پایان جنگ ویتنام بود. ولی خب نیکسون هم همین ماجرای ترامپ رو داشت که هر کاری میکرد درست نبود. یعنی الان تاریخ نگارا یه جوری دارن تاریخ تعریف میکنن که انگار بدترین رئیس جمهور تاریخ آمریکا بوده، در صورتی که بیشترین رأی رو نیکسون آورد در دور دوم انتخابات ریاست جمهوری. میتونم بهتون بگم که یک رکورد تاریخی زد و هیچ کس اندازه نیکسون رأی. البته بعدا مثل که ریگان هم همون جوری همونقدر مثلا رأی آورد. خب بعد از ماجرای گروگانگیری در ایران و اینا بود و خلاصه داستان خاص خودش رو داشت. به هر حال سرتون دیگه درد نمیرم بیشتر از این. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا ایدری بعد، بدرود.